اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قوما امیدوارم جور صحتمند و سلامت باشین. قوما ما اومدیم در یکی از خانه های قوما که خواهر از ما و شما خونده 4 اولاد است و شوهرشم که مزدورکار است که روزنکاری مونه دیگه. اینا بسیار مریض است، اردو گردش که فیل شده و دیگر رحمشم که زخم است دیگه. جسمانی هم کسی اینا طاقت خورد است، در کار مار نمیتونه در خانه برای فعلا و اینا طبیعتش بسیار خراب است. قوما اینا التجا کرده بود از تیمی وایس آف هزاره نیوز که ما بایم از اینا یک ویدیو تیار کنیم تا که بله سوشل میدیا پیج موزده تا که مردم در اینا رسایی حاصل کنه و قد از اینا کمک شونه. گو رقم قوما ما از تمام شما التجا منم که اگر گو رقم کمک دارین شما میتونین که در نمبر خود از مادر زنگ دین و کمک های خود برایش برسونین. خب پرسان منیم از خود مادر که پیش کدام دکتر رفته از که اعتبار مریض شده. سلام علیکم مادر. سلام برار خوبی؟ جان چنجوره؟ شکر. مادر گفته میتونین که مریض شدین؟ برار جان از پارسال زمستو. خب زمستو مریض شدم. از اول کسی در پیشم چیز ما رفتم. امی دکتر چی بکشتاک میگه. خب امینجی نجفی. خب بسیار. پیش از این ما رفتم، بسیار پیش از این خوب نشدم. از اینجی بولان رفتم، در بولان هم خوب لاله نشدم. از اینجا قدر نفسم قید میشد، گردان درد میکرد که نخواب میتونستم نگه. بس خون التی میکردم. خون التی میکردم زیاد درد میکرد دیگه نخواب میتونستم نشیشتم میتونستم. از اینجا استاد مار بردم و در بازار کسته بچون خیلی اسپیتال میگه اوره. خب کدنی اسپیتال شاید بوده باشه. از بار برده اونجا 3-4 روز رفتی 8000 اینی اکسره 8000 پی گرفت اکسره کرد دیگه. چند یک هفته رفتیم اونجا دوا ما آورد، یک چند روز خوب بود. دیگه ما روز پیمندشت رفتم، روز ضعیف شده رفتم. از اینجا ما دی پیش دکتر بلخی چاپ رفتیم و شاید ما مرزی پیدا بکنیم. پیش از اون نشد. از اون پس همه پیش از روز جلال مثال مخاطب نیم پیش از اون رفتم. یک ماه بستر ما شاوی 3 دنه سیزن 2 دنه سیرون ما میزدم بستر تقوه. بس دزون خوب نشدم پیسه بولان رفتم. پیسه دوای بولان سازو پس دیگه که نشد دیگه دم سیلاب بسیار وضعیت خراب بود. خون از دان میماد دیگه. ما از جگه شور خورده نمیتونستم بیرون. پای من باره رفتم فریاد خدای مرگ میدی یا که من از این روز برمونی. از پس بیرار جان از اینجا ما در بولان نشد، در اینجا نشد. خدای دیگه ما چیز کار کنیم؟ ما پیسه میداشتیم ما کراچی مرا میذاری یا تو برو مالیات نمیشه. دکتر بود تو برو کراچی برو. ما کراچی رفته نمیتونم دیگه. ما پیسه ندارم. ما می قصد داشتم ما مصرف کردم. ما دوینم نگرفت لاله گرفتم از مردم قرض کردم اول مصرف کردم در روزی کاری در روزی 1200 لاله هیچ چیز نمیشه نه. 6000 هم کرای خانه می لاله جان. یه زنجی پسری رفتم در این دفعه تیبی اسپیتال رفتم. اینج که ما معاینه کرد زخم اینجا بریشان کرد. ما کشید دیگه کسته جگرم خراب بود. جگرم گرم بشم خود نفهمم دیگه چرا خودم به ایس بودم. از اون پس و بیرار جان از اینجا کسته و این دفعه گفت تو تیبی هم هستی. این دوای تیبی را اردون دیگه اکسری های شکسته از منیش میدیه دیگه شکسته بسته از برو میدیم. ما و قصواست ندارم برای ما از برو ور باید امروز جمعه روز دکترم بود رفته نتنستم. خب مادر از قوما چیز التجا دارین؟ بیرار جان از قوما کسته می چیز درم کس خیر دم خوب قدم کمک کنه. ما دکتر روز رفته بکنم بیرار خوب شنم. مادر 4 اولادیم کارنیه ورنیه ما بیرار قرصدار شدم. کسته ما خوب شنم کار نمیتونم. ما فعلا کسته نیا قطر نقیم تمام کار خانه از مرمونه دیگه. ما کمکان ما ندارم برار که ما قدم کمک کنه. از دوستا من خواهی شنم که بلدن کمک کنه ما تجور شنم تا ما سرپای شنم دیگه. ما از 5 سال تبال ما بخی برار کسته دیگه وضعیت بزیاد خرابه. زیاد کسته جان مدرد نه. روسته بگر ما خواب بودم در خانه دمی چند روز بگر با خانم در خانه بیرار جز از گریه دیگه چیز ندارم. ما خدای ما چیز کار کنم دیگه. دکتر نمیشه که ما دکتر برو. صحیح گفت مادر جور باش. خب قومم که خودگان شما زبان خود مادر در تفصیل شنیدین که مادر مریضیش کی شروع شده و کجا پیش دکتر رفته دیگه. یعنی واسم نداره که خودگان چه علاج کنه. پیسم نیست قرض دارم شده
دیگه ما از قوما التجا مونه که بله از این ویدیو مو که نمبر میزنید شما میتونین از این نمبر رابطه کنین و هر رقم کمک که شما میتونین که دزنا کنین. دیگه امید منم که دوستایی که کمک نمیتونه حداقل شما میتونین که می ویدیو را برای قوما شیر کنین تا که در دست از زودتر ما ویدیو برسه که واسه داشته باشه کمک کده بیتنه. و سلام، خداحافظ، وقتشم خوش.